به شما همراهان خلاق و مدیران تیزبین. امروز من میخوام باهاتون در مورد بازاریابی حسی صحبت بکنم، این که چطور با درگیر کردن حواس پنجگانه یه امضای برند فراموش نشدنی برای خودمون بسازیم. قرار تحلیل بکنیم که چرا بوی یه دونه فروشگاه خاص یا حتی صدای استارتاپ یه نرم افزار میتونه سالها توی ذهن مشتری بمونه. بررسی بکنیم که چطور برندهای بزرگ میان از موسیقی، عطر، بافت محصولات و حتی طعم برای ایجاد وفاداری عمیق میان استفاده میکنن. توضیح میدم که چطور حتی توی دنیای دیجیتال هم میشه حس رو ایجاد کرد. امروز قرار فراتر از نگاه اینکه چطور با بازاریابی حسی برند خودمون رو در حافظه بلند مدت مشتری هک بکنیم با هم دیگه صحبت بکنم. بیایید ویدیوی امروز رو با یه سوال متفاوت تر از بقیه شروع بکنیم. اینکه تا به حال شده واقعا بوی خاصی توی یه پاساژ به مشامتون برسه و ناخودآگاه به یاد یه خاطره قدیمی یا یه برند خاص بیفتید؟ یا مثلا شاید صدای باز شدن در یه دونه نوشابه یا صدای استارت یه برند ماشین بتونه مثلا ضربان قلب شما رو یه مقداری که تغییر بده. حقیقت اینه که ما انسان‌ها دنیا رو فقط داریم با چشمای خودمون نمی‌بینیم، یعنی ما با تمام وجودمون داریم لمسش میکنیم، در حالی که اکثر بازاریابا تمام بودجه خودشون رو میان صرف جنگ رو سر مثلا توجه بصری، مثلا مثل بنرها، مثل ویدیوها میکنن. برندهای هوشمند از راه میانبر دارن وارد میشن، اونم با حواس پنجگانه. امروز میخوام درباره بازاریابی حسی صحبت بکنیم، دانشی که به ما میگه چطور از طریق بو، صدا، لمس، طعم میتونیم یه پیوندی با مشتری بسازیم که هیچ منطق ریاضی یا تخفیف قیمتی نمیتونه اون رو از بین ببره. همراه من در محمود بیز در یوتیوب باشید تا انتهای این ویدیو. چرا حواس پنجگانه اینقدر توی فروش قدرتمندن؟ خب یقینا چون اونا مستقیما به بخشی از مغز ما وصلن، متصلن، که اونجا مسئول پردازش احساسات و خاطره های ماست. خیلی از تصمیمات خرید ما نه توی مثلا بخش منطقی مغز ما، بلکه توی لایه‌هاش شکل میگیره. اون لایه‌هایی که با یه موسیقی ملایم یا حتی یه بوی مطبوع تحریک میشن. به عنوان مثال تحقیقات خودش نشون میده که مشتری‌ها توی فروشگاه‌هایی که موسیقی ملایم و حتی یه بوی خوشایندی مثلا در اونجا پخش میشه، میان زمان بیشتری رو سپری میکنن و حتی شاید تا 20-25% هم بیشتر خرید میکنن بدون اینکه واقعا آگاهانه قرار باشه دلیل این کارشون رو بدونن. بازاریابی حسی به دنبال ایجاد یه امضای حسیه، چیزی که باعث میشه برند شما حتی اگر نامش هم نوشته نشده باشه اینجا دیگه برای شما قابل شناسایی باشه. البته نه برای شما، برای همه قابل شناسایی میتونه باشه. استراتژی‌های عملی برای درگیر کردن حواس رو قراره با هم دیگه بررسی بکنیم. اینکه چطور میتونیم حواس رو توی استراتژی فروش و بازاریابی خودمون قرارش بدیم. اول بازاریابی صوتیه. حتما رفتید توی سفر، توی مسافرت رفتید، یه فروشگاه میدی آهنگ لایت گذاشته، توی یه رستوران میدی آهنگ لایت. ببینید بعضی از رستوران‌ها هستن شما زمانی که واردش میشین اول خلوتن، بعد مشتری که میاد اینا به خاطر اینکه صدای مشتری به گوش شما نرسه صدای آهنگو زیاد میکنن. اینجا اصلا بازاریابی اتفاق نمیفته، بلکه شما دنبال این هستی که سریعتر از اون رستوران فرار بکنید و دیگه یه خاطره تو ذهن میمونه که به هیچ عنوان وارد این رستوران نشین. صدای ابزار بسیار قدرتمند برای ایجاد حس اعتماد یا حداقل هیجانه. از صدای نوتیفیکیشن اپلیکیشن های موبایلتون گرفته تا حتی همون موسیقی انتظار پشت خط تلفن که قدیم یادتونه، همگی میتونه بخشی از برند شما باشه. آیا صدای برند شما آرامش بخش هست یا نه، یا پر از انرژی هست یا نه؟ انتخاب یه دونه لوگوی صوتی کوچیک یا کوتاه
مثل صدای روشن شدن مثلا اینتل یا حتی نتفلیکس رو دارید میبینید، میتونه برند شما رو تو کسری از ثانیه توی ذهن مشتری شما بیاد احیاش بکنه. بحث دوم قدرت بو و لمسه. اگه کسب و کار فیزیکی دارید، بوی محیط اولین پیامیه که به مغز مشتری میرسه. بوی چرم، بوی قهوه، یا حتی مثلا یه رایحه خنکی که کاملا اختصاصیه میتونه امضای برند شما باشه. اما در مورد لمس، میتونه وزن بسته‌بندی محصول شما باشه، جنس کاغذی که شما فاکتور رو دارید روش چاپ میکنید، یا حتی نرمی مثلا اپلیکیشن، مثلا دکمه های اپلیکیشن شما باشه. همینگی یه پیامی از کیفیت رو داره مخابره میکنه به ذهن مشتری. محصولی که تو دست مشتری حس خوبی داره، گرونتر و یقینا ارزشمندتر از بقیه چیزا به نظر و به ذهنش میرسه. و بحث سوم، بحث بازاریابی حسی توی دنیای دیجیتاله. ببینید، شاید بپرسید توی وبسایت چطور قرار حس ایجاد بکنیم. ببینید، من اینجا از حواس جایگزین میخوام استفاده بکنم. استفاده از تصاویری که بافت محصول رو به خوبی داره نشون میده، مثلا زبری یه دونه پارچه. استفاده از صدای کوچیک که مثلا وقتی که داره طرف کلیک میکنه، یا حتی استفاده از یک کلماتی توی کپی رایتینگ که حواس مشتری رو میاد تحریک میکنه، مثل ترد، مثل خنک، مثل مخملی. اینا میتونه تجربه دیجیتال رو از یک حالت سرد یا یه محیط سرد به یه تجربه فوق العاده زنده برای شما و برای مشتری توی این دنیای دیجیتال تبدیل بکنه. دوستای عزیز من، توی دنیایی که همه به دنبال دیده شدنن، شما به دنبال حس شدن باید باشید. بازاریابی حسی میاد به شما کمک میکنه تا برندتون رو از یک تصویر تخت به یه موجود زنده، به یه موجود خاطره انگیز توی ذهن مشتری بیاد تبدیل بکنید. یادتون باشه آدما ممکنه حرفای شما رو فراموش بکنن، اما حسی که توی اونها ایجاد میکنید و اصلا از یادشون نخواهم برد. یعنی این همیشه تو ذهنش میمونه که من رفتم فلان جا، فلان کفش رو خریدم، حس قشنگی من انتقال داد، همون حس مثبته، حس خوب، حس خوب، حس خوب. و اینجاست که این تو حالت توی ذهن مشتری میمونه و باعث میشه که مشتری به هیچ عنوان شما رو دیگه از یاد نبره. دعوت میکنم ازتون برای هفته آینده، برای امروزتون، برای فرداتون، به یکی از نقاط تماس فیزیکی یا دیجیتال خودتون با مشتری برید نگاه بکنید. مثلا بسته‌بندی محصولتون، یا حتی همون صفحات لندینگ پیجتون یا صفحات فرود وبسایتتون رو چک بکنید. بیاید از خودتون بپرسید اگه مشتری چشماشو ببنده، آیا هنوزم راهی هست که مثلا برند منو بیاد حس بکنه؟ سعی کنید یه دونه عنصر صوتی یا مثلا یه تغییر توی بافت و جنس ارتباطتون بیاد ایجاد بکنید تا اون حس متفاوته رو بیاد به مشتری ایجاد بکنید و انتقالش بدید. ممنونم که توی این سفر حسی همراه من بودید. امیدوارم که تجربه هایی بسازید که تمام وجود مشتری رو بتونه لمس بکنه، بتونه باعث بشه که کسب و کار شما به طرز بسیار خوب و حرفه‌ای بتونه رشد بکنه. ممنونم از اینکه همراه کانال محمود بیز در یوتیوب بودید. امیدوارم از ویدیوی امروز خوشتون اومده باشه. اگر پسندیدید ویدیو رو حتما برای دوستاتون به اشتراک بذارید، برای مدیران سازمانتون بفرستید، نظراتتون رو با من در میون بذارید. توی تلگرام میتونید به من پیام بدید. ممنونم از اینکه امروز هم همراه من بودید. برای همتون آرزوی شب و روزی خیلی خوب و عالی رو دارم. موفق و پیروز باشید. تا ویدیوی بعد، خداوند یار و نگهدارتون باشه.